بده راحته يبيت راحته بیا یه همون شیرین آره بیسیم تخمه بانده ساعت میچینه یا همه چی پیش همه جسم بده باو بریم مثلا هم يريد يروح يعني بعد عم بدأ مدارة اوه سروش كمان لابسه بيبينا كورس ها بیا یه همون شیرین آره بیسیم تخمه تخمه شو بردن شو هم پر یا چه اومد بیا نه هیچم پیش بیمن نبردن هر چه اومد و دزی موقع اومد تا مرغ در نیسوم کلا آنو زیر و فاچ باق زینه ناملی که ساشی سبزی بیا ایسام پاتای سرای چطومیا تا ستا بسیه دبوی موانج گنونه سو اصلا نونه سو تا همون چطور نشسته نیست رفتم تا همون نشسته خرج داشتم دیار تا بسیش کار الآن هنا ماهانة وبسيو داس كرش بي عندش أول مشاهدين في ساعتين نرى هم تجيب لهم موجات بو يجار جراش تنصفه أبغي كيف تدواس ورقي مو شو بیا اوكي تفي باليس سي باليس بتاخد تدخل شو فقط تناكيت يا هرچی بس ورقی ما در گرایش تو هم چی بگم مرد تخم چال ترسم این آهن تیمو بود ابرام من آینه دستانه هستی بدش کن یو جاو زن ما خدا شد سنا اینا هرچیه نره ما با همین بری یه ساشی سبزی بیر روزشو بیده اومد بی مجبوره سامرا نه وسیله لرسو آهنه لرسو آنه گرشتون و موقع و ای باق وسیله لری نوردار بوره اگر بوینه نه برده نه یعنی یادانی برم ایره یا بچلی هستون بچه و آرم یعنی دزن تازه برخور کردن بی ما یعنی که حالا برخور نکردن چیچ نیکنه خدا ای دزن میترن بجرن میشی برن دزی برن تا باها چندی موسه بردن من نمیدیم سایده این هم جوابتون باش ماردش و هم نفتن تایه مادر نهارن وجدان نهارن ارسان
عشان قلنا برمي غوار قلنا غوار كرتونات تانية يورو هاوني يخلنا ماشي ثاني ده أشخاص أنا مش ريدي أكتب عند الساعة 30 خليتنا على بعض طبعا كرتونات دولة أخذ دولة الكرتونات ثانية يا أبوي أخذها أنا أخذها ثاني بيسة لا şu an Uruguay. إنه بإنسان. نوات. نوات. هو طبعا قالوا إنه عوري برمت. يا أخي ونابيو يا أخي وبيو تشني مرة. وبيوري. يا برا. يحصي ده هناك أنا ودي. إيه بورمو ده. معك رصاينه؟ عفتوى الساعة؟ وصلت شيخي؟ عفتوى الساعة ساعة عفتوى الساعة كنت شيخي مين فين ساعة هذا بصي شيء قاعد بصي قاعد يجرونه هاي برو مين فين بقى توب توريني هاي برو برا وي وصل هم يريدوا يروحوا بعنا عم بدهم مدار أنا كويس أنا صح خو ميت سنة يكشي ما بيصير Nummer 20. بیسته. الان چند کیلو؟ همین گوشه را بینیم دستی ما اگه ده اینو خیار داره. الان ما چند کیلو؟ الان ما چند کیلو؟ یا با برد میشه. الان بزید. الان. الان. الان ما دستی دارم. الان ما چند کیلو؟ واو بگو الان ها. چند کیلو؟ بابا يقول هم لسه طابتها يقول ما أنا نينا كذي
سمی از این نامدی که تیز رو اون سر تویتر این انشافری ساعت 6 کیلو البته نهاتا اگه ده خواستم بره سازی مثال ما کنون دیشو سمو ما دیاری چه بنام چه در جشن ویرنور دا دیشو نره چراغی هم که دیرم شد او یه چیز ایستن برار ایستن و نه همو این یدینش بی خرد چیکی خردشو که امی تالمف نم بستم امی این وقتا سیده زایده دیزی نه سیده زایده دیزی چیده دایی دزه بسه اینو من بیاد دزی مرد انو مرد باید من تا مرد سیده نیستو و او تو مورد دو یه میشه که مرغاتگی رفته چرده ایام هایی خطشون هیچه هایی این هیچه بعد ست بسالی ست تا من نه آباده آبادی پرد ذاتگی آرا یه جابی بخیر از نایه یه چای تسم دیگه میخوان خکشی کنه نایه یه شیء میخوام همه چیز دومیشی سیسه وقتی دارم چی بیشتر شیء خیزن یکی نیاز که یه هم داره این دولت زاتدی کاری کرده چه نه کارسونه معلوم نیست همه چی ستایی بود یه زاو چشت ما همه چی یهش مکن همیشه ایسونی خود زفتش که یا بفروشنش یا همه چی دیش پیچه مجلس بده باو برینیم مثل دینه پیاه خلال جسمیده بون الان دو ماهویه آن سوال مالی میپاید ایام هایی میخوام خمه کنم باو ایسته بسیم چه که بگم نگوار هایی سر میشه چه پیچه سیره نه سیره چه چه نه اون حالا نه تا قرار راست چه قول آخرش صبح یا صبح نه آدم معلوم برنده مونه همینه اگر چیزایی بعد صبح بیاره سه تو یه سایب نه یه سر زاتار روزه یه سری بخنی زاتگی دو این بیا خواهی نه یه برای دا آوه یه برای نبوه بخوش یه 15 نفت دیده و حسابش در اساس بسو میخوام رام ای اون روز سوا اون روز سوا هیچ این خیال چند روا چی بره داره ورده اما تایا این ها تایا اگر من پیر می بود اگر یه دمی چی بره بیا یه تکی خاله این یایون بیا یو کاکا داشته بود این میشه داشت نقدی چه آن چه نقد برش 50 تومن حداقل 50 تومن بمون تا 33 تو نبسون یه 2 ماه و بیره هی اون روز سوا اون روز سوا ایسا انو یه برای داوه یه هایی داشت این نه یک کار خوره اما 10 تا بود انو به خرجی و داشت رو مورد 3 ماه تار میداد رو دیگر دم خیلی این متنی بعدی میدونی نه یک کاری اون گوشت تو تو خود نه یه تو خود آنده دونی شدی چند بار چیزات دیگر نیش خرجی کنه باز خرجی کنه جلوی مردم اوه تا یه سری تهده حالا طرف هاشون خواهی آیمونی نبود خب آنده دیری؟ آیمونی نبود دیری بابا آمه امیر سامو که ما بیم زحمت اگه زحمت شیرو همو اسلام شرط امیر سام امکان دارم همون دکتر اسلامی که خانم چه کار چه زحمت چه ایتونه
این بسیار آسیزن شنبی نه رو میزون امریکا خوابیده بیتونه با این بودن میشن بیچی چرا حال به حال این سکو هم نبست همون سودا تو با بیچه دیگه قطعا در تو بند ایتونو قانون داخلی خیلی بریزده و یادایار سرم همون تو با چه دیگه با من دنیای تران هفته بیسان بسوی الان ده کار بری نوشته بود درست این مهمه ولی کارت زای مهم مثلا الان اگه میخوام به خاطر این میشه الان اگه میخوام خبر بکشم انت بینادیالdi tamam var verzere bir gizli yapılıydı. Size de ters konuşuyor için. Mesela alan dövüş siyaseti کشی داشت هر جا خیلی چند تا کوشی مثلا خیلی اگر خیلی بخیر خودکشی بکنه دو من مثل خبرتی خبرتی کنم خبرتی اگر داخلی هم تید نشسته بینیش با بالا نشسته دوی بوش الان بیایم میرو روزی روزگراری خفتی سرخم آوردم نگوی دای پسید بی دای پسید سر همه سر کار چیه سر کار داره خب برزنی یا چی شد ناشه بینی نیستی که به همه کار یکونی رو بینه نه بیا نه ایرو چه خوشنا کشته مثلا سی چه نه بیا مثل مایه او بینی برکنی اگر در چیزی خیلی بیا بینی الان بینندیار گرفتی که الان این خودکشی چطور آسیب بینی این رسونی بسیه نه باطل برکن بسیه نه بینندیار بهتر بینی یا این اعلام بگیری دست هر زرن برکن الان باش کنیم واسه گرفتی آقا هندی بی راست گیره حقیقت مثلا تشکیشی بشکی زادنی ناراحتی ابو داره اتفاقا ناراحتی ابو شی خب مثلا آقا سیکو میگه ایگون به اون خراب متعدد خواهی چشیم ای پی مجراتون تا ای پی زمین ایستیم میگه ها دایسر و دنبال داخلی خراب خود دونه و این مردم دونه چه به این کوریت و رویت این رفت میگشتم گم به حال یه هم نیرو حالا چه دایی اون یه پی ایگرانتی ایانا سیت داخلی روه 4 تا میشه بیاره بشه پیا برای 4 تا ایده بود بیاره و خونش یا بود کره نیاره یا بود خوش هدینو بود خواهی کار چندی مثلا چاقه داشت و خراب به پیر به آید ده بس پیچردمه ده اومد قوم کار است اوزا کریش که کار میره نیست ایسا نیسترون به قرآن نیسترون که به اسم مقال زنده ای من اعظام هر خورایی بو هر خودکشی نمید حالا تا رو مریض و بیبی خیلی جلو بیومه بیا میرو سراغلی سپرای منی گفت تنورپی و اشردی تنورپی و اشردی سپرای مجری و سیبه ایگه سای دوات دیدم خوبه من والا دل من هم باید صاف جدون گفت خراب برگرده نشی حالا چه سپرای دینه گفت هم دوی بروش گینه ها برد حالا ایسا دواتایی خوصیت انو باز برجای دست همه قارت هم انو یاداره به خیاطه گفتن دوته مریض ده خوبیه که من اگای به خلوبیه یا نه صابون آیه درختر گرمه میشه الان به گرمه یا نه دابا نه هوا کنی چی بوی آیه ای کشمالی هستی چیزی چیزی کنه نشی چیزه؟ باید چکر بگذاره نه تو خواب کرد خب رزا بیو شاید یه چیزه میگه تا کسی نکاره بگذاره
رفتی صافی زندگی آره چه یعنی فهمی یا فهمی که خواهد کشیدن یا مولی او جان یا سال بکره او کجایه بعد یا فکر یا چه جبهه سال خواهد کشیدن چه میگه یا فهمی است نه من راست ما چندی جایی ای بکشی یعنی سلو خیلی خود کشیدی خود سراغی بالا برا یا نه این روسیه یا یا سی شو kardeş. ورق رغلی زای سای تون راست یاد کنه اون رسا فاتح یه زانی رسونی ای مالا جنو متاقص راقه. ببین رسا تعال دارت رغلی کسی ایا زندگی تا گرا کن ای ما واد گفتیم ها آدم فقط را نه دایی سیسی پاره سری بازی کنی. میشه که دست خود ایبوش مچپ پیای بیامد ایره بز قیدین اولی سماحت همه پیش درا وانی درا نه کاری جواب. تو بگه چند ساعته یک لای زمین از ساخته بود نه باش کنم کاسی دنبال دادن که ازم ده برم Hala üstüne heykelleri tarihinde farklı şekilde onlar farklı şey her çeşit. هر چه خطر نبود راحت Yani. چیلی تیرو است راحت بود Ya biz buraya zay ne işten hiç kimse gelmedi. راحتم بله نه راحته işten همه تو ببین چه راحته ne bak ya işten sene ne de nasıl kare geçti ne de işten. Ha. دیگه چه کنی مثل مرگا یه بی کاری بکنی با تشکیل شنو کشته چه چرا yani o kuran tapanına یه طاقتی یه تندام بکن یه تند گذشت بکن تامیاری چرا گذاشتی؟ من یا بوی ویسی و با بعد تو بعد یه دونه دم یازده دو ماده می یادم ماده دادم چه کاری چی کنه بچه سب چش چرا بکن اصلا اون سینه سینه نشسته نیست آی ساکی بوده که من مو قابانی از دیبی باید با بیا زاد گیری میشد باز همه من میش میاد گفتی مثل رفتی ناره این تنی ضرر باید مونه داری های ضرر ما زنی های این ایادی زنی این ایاد بیشتره کنون کوی حالات نور ایمان داره اختراع ما کورا بود ایمان زحمت کشید ما نیمه همون که خطر بزنی زمان خود رفتر میتونم رئیسی نکنیم والا یه پسر مفهوم سلسی همون سچی با کو آسر رو بیره بی بای ایجاد همون سایدان های مست که گای بیشتر بود های مزن تو اینو سفا من خسته کرده مزن همون بیره مزن تو سایدا یه تزافری نو سفا همه بی سال خار موشه اما دا یک کم بهتر دیده مثلا این جلسه چه زنده باید به جای شیری سب چه گیر برو چرا نمیشه اوکی برام آنرو چندمه؟ آنرو 5405 3 رو پیش او سیش خالی چه یعنی چه؟ یعنی 5405 اوسی که 10 روز یه بار او یارم آنرو تاریخ 7/5/405 چه او آورده او رو بالا خالی کنه زلالی خالی همین چند روده او یاره
سیکو ایگه ما در روز یا با اودم 3 روز پیش او خالی چه ببلا ما خم دیرمش ایتان چه او خالی چه الان اون روز 3 روز از او هم اول اون رو هفته من اگر دی 3 روز دارم او سیکو ما در روزی 15 روز یا با او یارا هر جا دل چی خواه اویده و هر چه خیش قوم شه و رشوه دنش رشوهیه اما خانم چیز نمیشه پسر برن جاشه Aşkım! Bo! Aşkım! Bebeğim. Varım. ما بعد آفرستا داری مثال عشقا دسته بودو Было точку пробовать.
زاتری خوی سیتی خیلی صاف شد نرشه بیا اوه سروش که اومد زبطی بدون کارشونی نه والا خوب اینه اینه خیلی رو دهی واسه رسه حتی یه دفعه بخری شو خیلی خوب نه خیلی یه دفعه بخری یه رو بخری شو تو یه خوش این خیلی گرمه کوه سنجه بیا تابه شو بالا نه دوشنی آده ها؟ چند تا نه کرد اون سام نریشو که خوشمزه نه این میخه نری نری ره میخه؟ اون نریشو به ما ایتی نه حالا حالا 15 زنگ بزن در رو ده پنج رو ده اوه این مهندیه زینشی گو شیش تا شورده آقای بیا بریم وازش کاش بخده یه ما الان نریم این مردی هم بو کوئی اینه چه پنشلن عدتی خواه داشت و چرا روزات شما شو چند قلمدی؟ پینا کور آوردی؟ من در شبال قلم بله جواسه پایده بخیر بابی آبرسی؟ کو ببرن ازلی ببرن ازلی بیا بالا بره شیش تا شهر بیا بریم جایی که 6 تا شاید شیش تا شهر یه سفرین بود یکی بوری چیه؟ سفرین بود این تنه خواهد هرچی بکنه شاید کاسه هر کوچه یعنی خیلی چی بود بلا پیری جه تنه چی شد یعنی خیلی بشه جای نری ها نری؟ نه همون هم بهتر بیداره نری؟ داره؟ و همون بازن همون هم بازن بیا ترشی نه ولی ما کو بیا بریم بیدار فروشه بیدار الا انا من ازا همین آقا اصلا تمینه داریو یه گار تمینه داری نبرو آقا یو نه تمینه داری همه اویه دار می اویه یه خوبه دینا ورما علاوه تایید نه خیلی نه بله ها خوبه آقا قلمدی ستا تلویز بوم اینا هذا اینا همش هم پوزان باشه باش نه هرچه صاف شه بشنم تمایه باشه خواب زیر بمیشینی بیا همون جا فقط جو خود تریله بیا جاغلی وای برا تشیه من ایگون یه نخوبه ایگه تو سلامت کن یه تینا بهتره میگو نخوبه یه بهتره خب بهتره یه سفر نشونم بیا تریله میام بخواه نه یکی یه سخن تو بتاوم بیا تریله یه چنین یه سه نفر برو اونجا درده ریش جسی که پنی که ریش ماشی نه با هرچی بو آرک کمی نه منو کو من خواهی ماشیش آره ای خوش است بکنم زای چیست او نراره اینه اشاره چیه اینا دو ببخ اینا ببخ سلام علیکم خوبی زاد تشریف داری من پدر دواتم
ما پس سلامت بود خوبی؟ سلامت بود معلش نفر ایش نفر تو خب قرار بی یه 3 روز بیایی biraz adım mesela. خب اومه نومه اومه وقتی مثلا وقال نومه آی شریفی ما ایره آبرو داریم خب ما ایره آبرو داریم ما ایره مردم این ما تمام فامیلی میدان شانسین تو اومه ایرو به عنوان خیریه یه امیواییم یه امیوایی مثلا امیوای دونه 200 من آخه یه کار مسخره بوزیه یه امیوای مسخره مثلا تو اومه رو ما الان زواز زنم تو با قرآن قسم ما بلا بنده خدا با قرآن ما بلا کاریم او 50 تومن او بچه که مثلا گفتی خواهیم وام بدم من پیش بیا تا بیمش بدم برای وام شمسی خود ما وام نیخیم بله بله Bu 60 yaşında. بله تو بگی در روز ما بله ساعت کی دفعه بله میشه قوتی دیم تو جماعت پیش بیریم ما الان جماعت تو 22 ماه و خورده 3 ماه نزدیک 3 ماه همین پیر ایمان بمون ما کار نداریم تو مثلا خیریتون یاد کردم اگر تو صبح بخو سوان نومه امت به کار نداره ما اگر تو صبح نومه ایرو ما کار زواد نداره ما صبح بیام همو دمونه همو بوایم بله باز جونم شیرینم قربونت برم عزیزم تیلم این ما معامله کردیم ما کار به حساب نداریم این ما معامله کردیم پیلمونه بدیم بلکاریم با ما بلاکاریم بنده خدا بلاکار مردمی ایگو میش دیمی پیلمونه بدی جوش خود بگم خواهش داریم پیلمونه بز حسابم الله اکبر الله اکبر اختاره آقای شریفی کن بی مبلا کارم میشلی جن منه بنده خدا بگی یا خدا با بلا کارم میخوان تو به ای بچه لورارم پیل نارم من نیترم که بجردم اگر پیلم چی؟ خب
یه بیشتر تا آفلاین داوری. نه نمازه. بریم سری سپری. نه. باید خیلی خیلی مای بابی. چرا زخم که بیدرو؟ گوشیم دست را آقای دیستونی بود نه یعنی چه؟ یعنی چه؟ تو ای گوشی دقیقه ایو زواته دی برا ایو زواته دی برا یه من دست من تاوسش که آقای خوی زنده خون باید صحبت کرد پیا گیت گیم پیل نارو. ما تانی صبر پیا کنی. خود زرایاری من هونه ایگون خود زرایاری من هونه من یه چه تا علامه نمیهونه نبیدی پیا فکر که ما ده گسنه ایم این قد یه برید ایاره یعنی ما نه گول بزنه. تمام تامری برای نمیدمه. حالا من رو تو و می پیا. تایسی خواستم بیا تایسی خواستم اونو بکنم بکنم الان بیا الان شما به تاسه بزن تا بزنی الان بیارش. بزن تا بزنی تامنه کنی الان بیارش تو. تامنه کنی نریش سه پیام ذاتجی و ای پیا کنی. یه تابلو پیام اسمش چیه شکل پیام ذاتجی کنی. چه خوش ارباب و بیره یکی زنده با یه این ذاته پیام ده سلام خوبی سلامتی ببخشید شرمنده به خدا من خیلی دوست دارم فردا من راستی نه توی روی خانواده سر بلند کنی پول رو نق بیاری یکی سلام تاتا انفداد همیشه سر بلند باشی قربونت برم من سالار جاته چه تلا سالار رو بیاری نه ماشاءالله به سالار کسی پیامش میشه بین از نه ماشاءالله اگر بتونن ترجمه‌ش کنن بیننده لیترن راتی سلام خوبی سلامتی ببخشید چیکار کردی دیگه زنگ نزدی میای سلام تاته اصلا ذاتی نگفت سیپی فقط گفت چه ایه چیه؟ من میخوام چشمم برم پیلش. سلام تاته عرض ای که میخوام چشمم برم پیلش تو بسونم. من همین نام همین رو چه پیلش تو چراغلی فقط فروری شیدی. چیزی کار کنی وقتی چراغلی زنگ زدی ذره دوری میای میخوام از اون حال بیارمش. از اون حال درمش باشه خد چراغلی یه ماشی بجد تا من نه ماشی چی جرام نمونهش بله من نمونه چی دار. تاوردی تی اقانه تاوردی ما وردمش ونش نبله. برای خد چراغلی برای نمونه. برای پیله ایگو ماشی تو برو تا همون زنگ اجدام بگم فرار که این نرده برای. ایگو ماشی تو برو نه ماشی بود. تو چی کار سیمایی چند بار یه چند سال نه چرا ما خواهد رو بگم هیچی نیست یه پیل ناره برای ادامش کنیم بکشیش چرا آقا وقتی یه چیزی پیل ناره من یبو ادامش کنیم من سیکو من یبو بکشیش تاتی ایرانی قصه کنی کت ایده ویا پا بره همونشو بجرش بگی پیل دانی را همه کنمه بله بچرم را یا بز ما بله بچرم را مقنع بیا خلام جید هفت میشی چمت بیش اگه من کلمه بچردم من نچره تو آران زورش چای تو آران زورش شاش تکو آقا خط راقلی ما ماشی جلوم برای همون چرا بیا ماشی تا بیا ماشی چراش باسم بجا تا برم اگر نرم ایگو ایرو اش گفته قبلا او دفعه چه ظاهری زنگ زده سلام آقای شیخی شرمنده تم خجالت میکشم باید ببخشید بابام این زوری با صحبت شد خب تو سیتره اش گفت اینطوری با صحبت شد چراغلی حق شیخ خواست پیل گوسنده شیخ خواست شرمنده که ناز کنم دوتا دست میان نوشته بود ناریده اگه تو سیتره مری چیزی که پیل تنید شرمنده بود یا دوست داریم مثلا این ماهای این سب کنی زی بگه پیل مونه صبح نرای رای من این پاسگاه شکایت دوتا تکی هلا خدودون مدرش هم بگو نروشته بود خود دوری یا افشی همون رو فیل جرو پیامله خیلی دوری زنجانی چه سراغلی زنگ زده به پیان نه دوری که ایمان اگر هر سینه رو مدرای نروشته بود ویدیو لدوری این سی مدرک هی اون رو سوال کنه اصلا والا رفت شکایت پاسگاه شکایتی میسون ایرم و دور دو الان خوش تازه خوش که پیل نراره همین خوش اینیه
ایره من دارگاش که می پاسگاش که ایره زلن مره صبح هر مزاری بود ماره شکات که الان دشه و بیدی میتونیم بره صبح هم تعطیل بازار صبح سیسه تعطیله پنجشنبه صبح پنجشنبه بازه جمعه تعطیله صبح پنجشنبه از چه تا الان پنجشنبه از این پاسگاه تعطیله مغز ما پیچ و بیته تو بس شد ده هند بیننده نفش که ما درو کنیم نه چه واقعیت حالا هر چه خواب آور نکنه برقا همین دی نابوچی تونه زاده بی عقل ایگایم ایده پیل ایده واسه خیلی مصرف چه چه روزی که اون روز سوال کنیم نه گاهی که به مثلا میشه نه میشه مثلا میشه بفروشیم نه گاهی که بفروشیم نه خیلی که بلیت کنم و ایمیت سر قنایت موسوی میره قصه کنی پر دنیل آره کایویش شریفی پیل اعلام بده چه نجریبه ای خدا پیل اعلام بده چه نجریبه چه جدید اعلام یا رامسی ایار چند سال تی در نه سلام تاتا نگران نباش تاش برن این آقای قربانی الله شرمونه سلام رفت که آقای قربانی بابا، داد آقای جی داد نه. آقای توست داد عضله نکن زنگت میذارم نه بابا من قربانی سلام تاتا دیره بینی اینا دیره بیشتر بسو بشت هرچی چون نده خب چون نده برو برو با دیگه تو برو درش کن هرگز باشه محاسن وعدهش من چلک میدارم 1 2 3 بدو هر رسولی میردام رو چشم تفسیری که آلبوم تاش بعدا به هر چی برو بازارم بیا بالا بازار بیا برو هر بازار منو یا با